سلام و درود حضور فنکده‌ای عزیز. باز خوشحالم که در خدمت شما باز خدمت شما هستم با رفع چالشی دیگه که در خصوص اکثر ماشین‌های گازسوز، چه کارخونه‌ای چه دستی، این معضل هست و اون عطسه زدن ماشین. عطسه زدن ماشین معایبی داره که ماشین هم خفه کار میکنه، هم باعث میشه که محفظه فیلتر هوای ماشین بترکه و باعث میشه کلا رو اعصاب دیگه. برای که خلاص بشیم از این داستان ما ابتداً نیاز داریم وایر مقاومت صفر رو ساده کنیم. این وایر مقاومت صفر مقاومت نداره و با تکنولوژی درست شده که شما اگر با اومتر سر و ته وایر رو بگیرین عدد صفر رو به شما نشون میده و حداقل مقاومت رو داره و رسانه‌ای الکتریسیته بسیار بالایی داره و طول عمرش هم از وایرهای فابریک بیشتر. تنها ضرری که این وایر داره توی سیستم صوتی ماشین، موقع شما دارین موزیک گوش میدین، اگر رو حالت رادیو خاص بشین گوش میدین، فقط یک نویز مختصری رو شما شاید داشته باشید. ولی خب اکثرا دیگه الان ما سیستم صوتیمون فرق. بعد برای مقوله بعدی، بعد از تهیه کردن وایر مقاومت صفر میپردازیم به باز کردن شمع خودروی. من برای که کلیپ طولانی نشه دوستان یک دونه شمع از قبل باز کردیم. این شمع دوستان معمولا الان نو هم باشه کهنه هم باشه، بالاخره این قدرت خود کویل ماشین یا یک سری ایرادات دیگه احتمال داره که ما جرقه رو از روی خود چپقی وایر داشته باشیم که این جرقه میاد میخوره از روی این چینی شم. شما نگاه کنین اثرش مشخص، این اثر عبور جرقه است. این جرقه که از روی چینی شم عبور میکنه مستقیما به بدنه و سبب پیدایش عطسه ماشین میشه که من میخوام با این روش ساده این معضل رو حل کنم. شما اگر در جایی بودین که این امکانات بود، خب این اسمش شیرینگه. اگر شیرینگ نبود میتونین مقداری چسب برق دور این شمع چینی شم بپیچید و ببندید. حالا من چون از قبل این شیرینگ حرارتی رو من تهیه کردم دوستان، به این حالت ابتداء ما اندازه میگیریم شیرینگو، خیلی ساده این شیرینگو به این حالت روی شمع میگیریم و توسط یک فندک به این حالت روکش شمع وکیوم میشه. دوستان عزیز، این به هیچ عنوان دیگه ماشین شما جرقه هرز از روی چینی عبور نمیکنه و عطسه نمیزنه. خوشحال میشم که با ما همراهین و سپاسگزارم ازتون که با سابسکرایب کردن و لایک کردن و کامنت گذاشتنتون منو در گردوندن این کانال یاری میرسونید دوستان. سپاس.